امشب در 24 جلسه بررسی سیاست واشنگتن در قبال فعالیت‌های خصمانه ایران در کنگره. رئیس کمیته فرعی خاورمیانه مجلس نمایندگان خواهان حمایت حداکثری کاخ سفید از اپوزیسیون و مردم ایران شد. The Biden administration asked me to get disappeared. President Biden doesn't want to meet with me. 31 تهدید علیه جان یک روزنامه‌نگار ایرانی. مسیح علی نژاد میگه دولت آمریکا به جای مقابله با تهدیدهای جمهوری اسلامی به او گفته هویتش رو تغییر بده. تبادل زندانیان بین ایران و آمریکا در ایستگاه پایانی. بلومبرگ به نقل از منابع آگاه گفته این توافق تا 4 روز آینده اجرایی میشه. و بیانیه مشترک آمریکا، بریتانیا، فرانسه و آلمان در مورد برنامه هسته‌ای ایران. 4 کشور خواستار ارائه بدون تأخیر اطلاعات موثق فنی درباره 2 سایت شدند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. شماری از اعضای کنگره آمریکا ساعتی پیش خواهان حمایت حداکثری از مردم و اپوزیسیون ایران شدند. در جلسه‌ای که در مجلس نمایندگان آمریکا برگزار شد، رئیس کمیته خاورمیانه، شمال آفریقا و آسیای مرکزی گفت حمایت‌ها از مردم ایران و مخالفان جمهوری اسلامی باید به حداکثر برسه. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی، بهنام بن طالبلو، مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها، سوزان مالونی، مدیر سیاست خارجی مؤسسه بروکینگز و نورمن رول، مدیر پیشین امور ایران در دفتر اطلاعات ملی آمریکا برای شهادت در این نشست حاضر شدند. ما باید بریم به دنبال مهار کردن برنامه‌های هسته‌ای و موشکی ایران و حمایت خودمون رو از اپوزیسیون و مردم ایران به حد اکثر سطح خودش برسونیم. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، چه هفته پرکاری بود برای کنگره در مورد ایران؟ و برای من هم همینطور که همه اینا رو برای ایران اینترنشنال گزارش دادیم. ما تو این چند وقت واقعا اولا بگم واکنش هایی که در مجلس نمایندگان وقتی معرفی میکردیم ما خودمون رو، حتی برای اون نماینده هایی که ما رو میشناختن هم باز خیلی دلگرم کننده بود. اسمم میبرم نماینده های مثل آقای جو ویلسون، آقای برایان ماست، حتی آقای مکال راجع به گزارش های ایران اینترنشنال با من حرف زدن. این خودش نشان دهنده این است که شبکه ما که اینقدر تاکید میذاره برای اینکه بخواهد اخبار کنگره رو همون لحظه، همون ثانیه قبل از بقیه رقبای ما به مردم ایران برسونه، خیلی از این قانونگذاران آمریکایی رو متوجه میشن و ازش هم ممنونن. داستان اصلی این است در جلسه امروز که ما شنیدیم صحبت‌های خیلی جدیدی نشیدیم. شاید اون چیزی که خیلی واقعا به نظر من جدید بود که ما نشینده بودیم صحبت‌های مسیح علی نژاد بود که میگفت دولت بایدن به او گفته است که فعلا بره قایم بشه و ناپدید بشه و خب چون این زن سر نترس دارد واقعا حاضر نشده است که به این داستان گوش بدهد و این مسئله هم حتی در کمیته روابط خارجی مجلس مطرح کرد جلوی نمایندگان دموکرات. نکته دیگری که جالب بود به نظر من این بود که حتی نمایندگان دموکراتی هم که خیلی مخالف به نظر می اومد که نباشن با داستان توافق با جمهوری اسلامی، ولی به دیده شک و تردید نگاه میکردن با این مسئله. ما هیچ نماینده دموکراتی رو امروز ندیدیم در این جلسه که بیاد و بگوید نه این کار درستی بود، ما هم حتما فقط همین یک کارو داریم. یکی دو جا دیدیم که مثلا آقای دین، یکی از دموکرات هایی که در این جلسه صحبت کرد، سعی می‌کرد با حالا گوشه زدن به یک سری از داستان‌های دیگه، موافق آیا دیپلماسی هستید یا آخر چگونه ما باید با ایران رفتار بکنیم، سعی می‌کردن که راه حل بینابینی پیدا کنن. اما هیچ جا ما ندیدیم که بیاین در بین دموکرات‌هایی که در این جلسه بودن و کاملا از طرح دولت بایدن برای آزاد کردن 6 میلیارد دلار پول حمایت بکنن. با دیده شک و تردید همه به این داستان نگاه میکنن. و در کنار اون هم حالا امروز یه سری از سوالاتی مطرح بود که خیلی خوب، حالا کنگره میاد و این جلسات هم میذاره و آی ما این کارو بکنیم، حالا بیایید اون کارو بکنیم. نتیجه چیست؟ چه نتیجه واقعی این در نهایت خواهد داشت؟ آیا شما تأثیری در کنگره میبینید؟ آیا تأثیری میتونید بذارید روی سیاست گذاری دولت بایدن یا روی رفتارهای دولت جمهوری اسلامی تأثیری میتونه بذاره این جلسات؟ همین سوال رو من از آقای مایکل مکال پرسیدم، رئیس و عضو کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان که در این جلسه هم امروز حضور داشت مدت کوتاهی و در همون مدت کوتاه به سوالات من چنین پاسخ داد.
Well, they also announced it on the one-year anniversary of the murder. زمان اعلام مذاکرات در آستانه یکسالگی آغاز اعتراضات در ایران و ایستادگی زنان در مقابل رژیم بدتر از این نمیتونست باشه. این نگران کننده است که 6 میلیارد پول مسدود شده داره به ایران داده میشه. به من گفتن این پول برای مقاصد بشردوستانه استفاده میشه. اما شنیدیم که رئیس جمهور ایران گفت ما هر کاری بخواهیم با این پول میکنیم. میدونیم این یعنی چی؟ من میخوام زندانی‌های آمریکایی به خونه برگردن، اما فکر میکنم این کار باعث تداوم گروگانگیری آمریکایی‌ها بشه. نگران کننده است. اونها از این پول برای حمایت حزب الله و حماس و ادامه دادن اقدامات تروریستی علیه اسرائیل و در خاورمیانه استفاده میکنند. حملات علیه کشتی‌ها در خلیج فارس رو ادامه میدن. برای من خیلی آزاردهنده است که ما داریم بزرگترین کشور حامی تروریسم در جهان رو با 6 میلیارد دلار حمایت میکنیم. انتقاد این پولم شفاف نیست. ما رابرت مالی رو چند بار دعوت کردیم به کنگره تا برای ما درباره این روند توضیح بده. اما متوجه شدیم برای انتشار اسناد محرمانه تحت بازجوییه که خیلی نگران کننده است. من از کل ماجرا خبر ندارم. فقط میدونم قسمتی از پول از کره جنوبی به ایران میره. اونم با محدودیت زیاد از طریق دوحه. حالا رئیس جمهور ایران گفته ما هر کاری بخوایم با این پول میکنیم. ما همه میخوایم گروگانها به کشور برگردن، اما اونا باید این مذاکرات رو برای کنگره واضح کنند و به شکل مشخص برای من و کمیتم این موضوع رو شفاف سازی کنند و اگه نتونن این کارو بکنن ما اونا رو مجبور به پاسخگویی میکنیم. آرش، هر چقدر هم که این بحث‌ها در کمیته ها باشه، در کمیته های فرعی باشه، وقتی اینقدر ممتد هست و هر روز هست، به گمانم بالاخره فشارهایی رو به کاخ سفید وارد میکنه. اینطور نیست؟ 100% اینطور هست، اما خب واقعا باید دید دست کنگره چقدر خالی است. یعنی من این سوالات رو از آقای مکال پرسیدم، توقع داشتم حداقل ایشون جواب بدن راجع به اینکه خیلی خب این روند چگونه میخوان نظارت داشته باشن در مورد این پول هایی که دارن میدن به جمهوری اسلامی، وقتی شما نمیدونید حتی چه بانکی این پول قراره توش ریخته بشه، کدوم حساب قرار است این پول توش ریخته بشه. خب از کجا میتونید بفهمید جمهوری اسلامی این پول رو برای چی خرج کرده است؟ حتی اگر جمهوری اسلامی زیر نظر خزانه داری آمریکا باشد که خزانه داری همچی ادعایی میکنند، باز کنگره از این داستان بیخبر است. باید به حرف خزانه داری گوش کند، هر چی اونا بهشون میگن اینا هم باید قبول کنن. تا وقتی خودشون دسترسی نداشته باشن چگونه میتونن بفهمن چه اتفاقی افتاده، سر اون پول کجا رفته است؟ و بخش‌های دیگر هم از سوالایی که من پرسیدم در مورد آقای رابرت مالی، مخصوصا از آقای مکال، بازم ایشون بی پاسخ گذاشت. از ایشون پرسیدم بعضی از مدارکی که تهران تایمز داره منتشر میکنه در این زمینه، از جمله مدارک محرمانه، یک مموی وزارت خارجه در مورد رابرت مالی که محرمانه بوده، ما اولین بار این رو توی تهران تایمز دیدیم. از ایشون پرسیدم آیا قبل از اینکه تهران تایمز اینو منتشر کنه تا حالا اونو دیده بودن؟ گفتن خیر. گفتم از دولت بایدن در این مورد پرسیدیم، گفتن اونها اظهار نگرانی و بی اطلاعی کردن و گفتن از این به بعد سعی میکنن این مدارک رو قبلا با کنگره به اشتراک بذارن. خب از این به بعد این تا حالا خبر نداشتن که بعد همچین چیزا رو با کنگره در میون بذارن. و واکنش کنگره از آقای برایان مست هم دیگر نماینده جمهوری خواهی که خب ایشون در واقع یکی از خودشون از مجروحین جنگی هستند، خودشون در ارتش خدمت میکردن، در ارتش آمریکا 2 پاشون رو از دست دادن به خاطر بمب‌های کنار جاده‌ای که احتمالاً جمهوری اسلامی در اختیار مخالفین قرار میداده است. از ایشون پرسیدم خیلی خب اگر دولت بایدن حاضر نشود این اطلاعات رو به شما بدهد چه میکنید؟ اگه حاضر نشد، تا حالا شما رو دور زده از دولت بایدن، اگه به این کار ادامه بدهد چه میکنید؟ و آقای برایان مست نماینده جمهوری خواه در پاسخ به من چنین گفت: زمان مذاکرات بین ایران و آمریکا که از اول هم من باش مخالف بودم اشتباه بود. این اولین باری نیست که دولت اشتباهی اینچنینی انجام داده. خروج از افغانستان هم که یک نمایش سیاسی بود به بزرگترین فاجعه در سیاست خارجی آمریکا تبدیل شد. اون هم اشتباه بود. این مذاکره هم یه اشتباه دیگه است. هر کاری مثل انتقال 6 میلیارد پول یا برداشتن تحریم ها که برای جمهوری اسلامی انجام بشه و باعث تقویت اقتصاد این رژیم بشه، واضحه که برای چه مقاصدی استفاده خواهد شد. برای استفاده در سپاه پاسداران، برای حمایت از حوثی‌ها و برای مقاصدشون در سوریه و یمن. این خیلی ساده‌لوحانه است اگر فکر کنیم این اتفاق نمی‌افته. محرمانه نبوده. چی محرمانه نبوده؟ همچنان با آرش علایی هستیم. ببین داستان این است که داستان این است که همینجور که می‌بینید
نماینده‌های جمهوری خواه میرن محکوم میکنن دولت بایدن، ولی ازشون وقتی میپرسه خیلی خب حالا بعد از این محکومیت چه چیزی است، به نظر نمیاد چیزی در دست کنگره باشه. چیکار میخوان بکنن؟ وزیر امور خارجه رو احضار کنن، نهایت 2 تا سوال ازش بپرسن، اصلا استیضاح کنن آقای بلینکن رو. در نهایت چیزی دست کنگره نخواهد آمد. اما به نظر میاد همونجوری که تو گفتی این داستانا رو جمهوری خواه همه دارن با هم جمع میکنن. یعنی داستان ایران الان داره جمع میشه یواش یواش، داستان‌های افغانستان رو دارید میبینید، فشارهایی که وجود دارد، انتقادها از دولت بایدن در زمینه سیاست خارجی در قبال روسیه، همه اینا رو به نظر میاد جمهوری خواه دارن جمع میکنن. هرچه نزدیک میشیم به انتخابات ریاست جمهوری ازش استفاده بیشتری بخوام بکنن. ممنونم از سوالش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. در نشستی که در کنگره برگزار شد، مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال سیاسی با انتقاد از سیاست دولت بایدن در قبال جمهوری اسلامی و همینطور مردم ایران گفت دولت آمریکا به او اطلاع داده بود که 31 تهدید علیهش در خاک آمریکا بوده و به همین دلیل دولت از او خواسته ناپدید بشه. جیک سالیوان مشاور امنیت ملی قول داد که آمریکا و وعده داد که آمریکا از امنیت شهروندان خودش دفاع میکنه. امروز میخوام بگم که وقتی پرزیدنت بایدن میگه ما در کنار مردم ایران میستیم، من و ما مردم ایران نمیخوایم که دولت بایدن در کنار ما بیسته. خواهش میکنم بنشینید، از دروغگویی دست بردارید و تلاش کنید که قاتلان و آدمربایان جمهوری اسلامی رو منزوی کنید. من امروز اینجا هستم که یک رازی رو با شما در میون بگذارم. کاخ سفید امسال به من هشدار داد که بیش از 31 تهدید علیه جان من در خاک آمریکا بوده و در یک ایمیلی دولت آمریکا قویاً به من توصیه کرد که برم داخل برنامه Witness Protection یا محافظت از شهود. اگه نمیدونید که این یعنی چی، این یعنی که من باید هویتم رو عوض کنم، باید شماره سوشال سکیوریتی، کارت تامین اجتماعی رو عوض کنم، اسمم رو عوض کنم و ناپدید بشم از عرصه عمومی. این دقیقاً چیزی که جمهوری اسلامی میخواد که من و همکارانم که صدای مردم ایران هستیم در آمریکا و در اروپا ناپدید بشیم. خود مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال مدنی الان اینجا در استودیو به ما پیوسته. ممنونم که در این روز پرمشغله اومدید. چیزی که خیلی جلب توجه کرده برای رسانه‌های مختلف بخشی هستش که گفتید که به نظر میاد کاخ سفید از شما خواسته که وارد برنامه ویتنس پروتکشن یا محافظت از شاهدین بشید که در عمل به این معنی است که هویتتون رو تغییر بدید. دلیل اینکه این رو در واقع بعد از مدت‌ها مطرح کردم برای اینکه این در واقع بعد از همون تهدیدات 3 تا جنایتکاری بود که در واقع از آذربایجان بازداشتشون کردن، بهم ایمیل دادن که دیگه واقعا محافظت از تو سخته چون که قاتلین توی آمریکا نقشه قتل شدن. من دلیلی که مطرح کردم برای اینه که احساسم اینه که این 6 میلیارد در واقع دلاری که جمهوری اسلامی الان از آمریکا 2 دستی تحویل گرفته فقط یک بخش ماجرا نیست. احساس خودم اینه که دولت آمریکا یه جایی داره پشت ایران و مردم ایران رو خالی میکنه، وگرنه چرا من باید در آمریکایی که همه حق آزادی بیان دارن به جای اینکه محافظت بکنن از شهروندشون که بیاد و از آزادی بیانش استفاده بکنه در مورد حقوق بشر، نقض حقوق بشر توی ایران حرف بزنه، بهش بگن برو هم اسمت رو تغییر بده، اسم فامیلت رو تغییر بده، سوشال سکیوریتی نامبر. یعنی چی؟ یعنی تو هیچ شغلی نمیتونی داشته باشی، برو یه گوشه‌ای و اساسا ناپدید شو، اصلا محو شو. خب این همون کاری که جمهوری اسلامی میخواد. برای همین من این رو در کنگره امروز مطرح کردم که به نمایندگان کنگره بگم که فقط مردم ایران نیستن که در خطرن، خود دولت آمریکا حاضر نیست از شهروندان آمریکا در خاک آمریکا حمایت بکنه. این گونه است که ما میتونیم سرنوشت خودمون یعنی مردم ایران رو با مردم آمریکا گره بزنیم و فشار به دولت بایدن بیشتر بکنیم. از بخش اداری مثلا FBI یا پلیس اگر همچین درخواستی بده، به خصوص در پرونده‌ای که مثلا طرف شهادت میده در مورد کارتل مواد مخدر، مرسوم هست اینجا برای اینکه محافظت بشه ازش، ولی در یک موضوع سیاسی و یک نفر که فعالیت سیاسی داره و اصلا صداشه که ابزارشه، به خصوص اینکه از کاخ سفید بیاد خیلی غریب هست. میدونی ممکنه FBI همچین توصیه بکنه، ولی اینکه بعد کاخ سفید هم به شما بگه که شاید بد نباشه دنبال این مسیر برید، خب خیلی غریب هست. واکنش شما چه بود؟ نه البته ایمیلی که شما خوندین FBI در واقع به من نگفت حتما این کار رو بکنه. اتفاقا به نظر من کاخ سفیده که توی ایمیلی که میفرسته در واقع بیشتر تلاش میکنه منو متقاعد کنه، چون در اون ایمیل دارن اشاره میکنن، میگن گفتگویی که شما با FBI داشتید ما همچنان به شما توصیه میکنیم که اون رو در پیش
بگیرید. یعنی چی؟ یعنی FBI به من گفت شما اگر هر جا بخوای سخنرانی بکنی، بخوای اعتراض بکنی به جمهوری اسلامی، ما کماکان ازت حمایت میکنیم. ولی کاخ سفیده که این کار رو نمیکنه و دلیل اینکه کنگره رو انتخاب کردم برای اینکه اعلام بکنم، برای اینکه نمایندگان کنگره خصوصا الان جمهوری خواها باید بدونن که کاخ سفید داره با فعالان ایرانی که میگن جمهوری اسلامی رو نمیخوان داره چه رفتار و چه برخوردی میکنه، ولی از طرفی داره ادعایی میکنه که ما نگران شهروندان خودمون هستیم و پول میدیم به جمهوری اسلامی که آزادشون بکنیم. کاخ سفید بهتون همچین ایمیلی زد، واکنشتون چه بود به اونها؟ من شوک بهم وارد شد. برای که باور نمی‌کردم که در دل آمریکا به جای اینکه بگن بله شما حقته که علیه جمهوری اسلامی اعتراض بکنی، بگن ما حاضریم به تو همه پول و امکانات و خونه بدیم، چون ویتنس پروتکشن یعنی که شما تا آخر عمر تحت در واقع حمایت دولت هستین و لازم نیست که حتما برید خونه اجاره بکنید، همه چی بهتون میدن، فقط هویت ناشناس. هویتتون. خب من مسیح علی نژادم، اصلا مگه میشه من یه اسم دیگه ای داشته باشم برای خودم؟ من اصلا هویتم به خاطر اینه که صدای کسایی رو بلند میکنم که صدایی ندارن. مگه میتونم برم یه جا بشینم شنا بکنم، ورزش بکنم، زندگیو بکنم، لابد برم چه ناخن درست کنم، مو درست کنم و تموم شد رفت؟ نه، من این نیستم. چیزی که منو عصبانی کرد و در تمام این مدت واقعا تو فشار بودم همین بود که احساس کردم یه معامله بزرگه. به محض اینکه، ولی نمیخواستم که دوباره این خبر مطرح بشه، ولی به محض اینکه 6 میلیون دلار تایید شد، من فکر کردم کنگره جایی هست که الان من حمایت نمایندگان خب بای پارتیزان بود دیگه، دموکرات‌ها و جمهوری خواه رو دارم که به دولت بایدن بگن شما فقط پول به جمهوری اسلامی نمیدی، بلکه شما زمین رو باز میکنید. اتفاقا تو کنگره امروز گفتم شما به قاتلان مهسا ویزا میدین، شما به قاتلان مهسا و نیکا و سارینا پول میدین، ولی به یه شهروند عادی که فقط داره میگه اینا قاتلن، ما اینا رو نمیخوایم، ما میخوایم جمهوری اسلامی بره، میگین برو ناپدید شو، برو صدات هم بلند نباشه. ببینید این فقط یک نمونه است برای اینکه در کنگره، چون من به این اعتقاد ندارم که مردم ایران خودشون به تنهایی رژیم رو میندازن. این شعارا دیگه واقعا دل خود مردم ایران به نظر منم به درد میاره که ما بیایم بگیم که نه، مردم خودشون، مردم ایران نیاز دارن که دولت‌های غربی وقتی که اونا دارن رژیم رو میندازن با اون رژیم جنایتکار دست ندن. و در چنین شرایطی ما نمیتونیم ساده لوحانه برخورد بکنیم. ممکنه حرفایی که زدم خیلی خوششون نیاد، چون معمولا ولی ترجمهش الان اینو دارید میگید عملاً که بدون حمایت خارجی مردم به تنهایی نمیتونن. من دارم میگم وقتی که حکومت رو مردم از تمام امکاناتشون استفاده کردن، از جون مایه گذاشتن، وقتی داشتن حکومت رو مینداختن، در اون شرایط پول دادن به اون حکومت، مردم چجوری میتونن بندازن؟ وقتی جمهوری اسلامی بدونه که از آمریکا پول میگیره، وقتی جمهوری اسلامی بدونه که از دولت غربی حمایت میشه، خب چه دلیلی نمیبینه که مردمشو نکشه؟ پس بنابراین ما در خارج کشور وظیفه داریم بریم توی کنگره، توی کاخ سفید و جای مختلف یقه‌شون بگیریم. ببینید مثلا به مشاوره میدن به کاخ سفید که شما قاسم سلیمانی رو نباید میکشتید، شما از برجام نباید بیرون میومدید. اینا مزخرفه. مردم کف خیابون چی میگن؟ من امروز تو کنگره گفتم مردم کف خیابون اصلا عبور کردن از این پرونده هسته‌ای که شد تمام دغدغه شما که میگین آخ ترامپ اگر نمیومد بیرون خوب بود، آخ اگر این برجام وجود داشت خوب بود، آخ اگر قاسم سلیمانی. اینا مزخرفه. مردم ایران صداشون جشن و پایکوبی بود وقتی قاسم سلیمانی رو کشتن. چرا؟ چون بچه‌های ایران قاسم سلیمانی ها کشتن. مردم ایران وقتی که از برجام ترامپ اومد بیرون، مردم اصلا چیکار کردن؟ اومدن تو خیابون تو سرشون زدن ما بدبخت شدیم، رو دیوار تشکر نوشتن. یعنی واقعا ما اگر بیرون شجاعت داریم نباید حرفی بزنیم که مثلا خوش آمد آمریکایی‌ها باشه، بگن چقدر اینا مدرنن، چقدر میخوان به دیپلماسی پایبندن. دیپلماسی معنی نداره الان با جمهوری اسلامی. چون من میبینم حتی براندازا هم بعضیاشون سعی میکنن بگن بله زبان دیپلماسی باید داشته باشه. کدوم دیپلماسی؟ جمهوری اسلامی یک زبان بیشتر نمیفهمه، زبان گروگانگیری، زبان تجاوز و زبان قتل و کشتار. برای همین امروز تو پارلمان گفتم من ترسی ندارم که به شما بگم دیپلماسی تموم شده، جمهوری اسلامی رو باید منزوی بکنی. مثل اینه که در همسایگی شما توی آمریکا به نماینده‌های کنگره گفتم، به بایدن، اگر ببینید یک مرد اومده متجاوزه تو همسایگیتون به بچهای همسایتون تجاوز میکنه، شما میرین بهش پول میدین، میگی جان من تجاوز نکن، یا میگی بیا من با تو مذاکره کنم؟ نه، متجاوز رو تحویل پلیس میدین. مردم ایران میخوان جمهوری اسلامی رو در دادگاه‌های بین‌المللی رسوا کنن، شما سر راه مردم ایران وای نستید، بهش پول ندید، بگذارید که ما
جمهوری اسلامی رو هم سرنگونش بکنیم، هم در دادگاه‌های بین‌المللی اونها رو در واقع پاسخگو بکنیم. راهش فقط اینه، وگرنه دیپلماسی با ایران معنی نداره با جمهوری اسلامی. شما خیلی رسا و فصیح و با انرژی صحبت می‌کنید، چه اینجا الان در مصاحبه با ما، چه اونجا در کنگره، چه کلاً در کارهایی که انجام میدید. منتها چند چهره مختلف دارید دیگه. یک مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار فعال مدنی هست و یک مسیح علی نژاد فعال سیاسی هم هست. به عنوان فعال سیاسی طبیعتاً در این کشور شما نیاز دارید هم به قوه مجریه هم به قوه مقننه. وقتی که اینقدر روبروی دولت قرار میگیرید با اظهاراتی که میکنید، یعنی من حد میزنم مثلا جک سالیوان یا حتی خود رئیس جمهور وقتی سخنرانی شما رو در کنگره میشنوه یا حتی اگر ترجمه مصاحبه رو ببینه، میدونه که شما موضعی خیلی همراه با کاخ سفید ندارید. از اون منظر سیاسی نگران نیستید که همراهی اونها ممکنه با شما تحت تاثیر قرار بگیره؟ مردم ایران زبان رادیکال برگزیدن. وقتی مردم کف خیابون داد میزدن اون زمان که جمهوری اسلامی رو نمیخوایم، جمهوری اسلامی قاتل، سپاه تروریسته، وقتی علیه قاسم سلیمانی حرف میزدن، وقتی مردم براشون پرونده هسته‌ای پشیزی ارزش نداره، من نمیتونم برم توی آمریکا بگم چون حالا میخوام دولت آمریکا با من حرف بزنه پس من بگم شما کاش که این برجامو نگه می‌داشتید، یا بگم من چون امروز دیدین دیگه خب برخی از در واقع تلاشی که کنگرسمن‌ها داشتن می‌کردن این بوده که بالاخره که ما باید دیپلماسی داشته باشیم. چرا؟ چون خیلی از ایرانی‌ها میترسن بگن نه دیپلماسی معنی نمیده. چرا؟ چون بهشون برچسب میزنن پس شما دنبال جنگین، پس شما دنبال تجزیه این مزخرفات نباید ته دل ما رو خالی کنه و زبان ما باید زبان رادیکال نسل امروز باشه که میگه حکومت یک حکومت آپارتایدیه، این حکومت رو نمیخوایم. دولت آمریکا هم باید این زبان رو بشنوه. اگر ما نتونیم تغییر ادبیات مردم ایران که ادبیات در واقع درسته براندازی هست رو منتقل بکنیم، کماکان بگیم بله ما میخوایم همچنان شما مذاکره بکنید، نه مردم واقعا میخوان الان؟ آیا مردم خواستار این هستن که الان دولت آمریکا برگرده به برجام؟ مردم هم چیزی رو نمیخوان. آره من موافقم، چون خود آقای جک سالیوان و کسای دیگه چندین بار ایمیل کردن و نسبت به لحن من گلایه کردن. تعارف که نداریم. خود در واقع از من خواسته بودن که من یه پتیشن علیه آقای راب مالی امضا کردم و یادتونه تو برنامه شما گفتم آقای راب مالی یک نجات پرسته، چون که خودش یه مرد سفیدپوست آمریکایی نشسته آزادی داره ولی علیه ما زنای ایرانی میگه که شما دنبال اصلاحات باشین. چه اتفاقی افتاد؟ بله تذکر گرفتم، بسیار از من دارن شکایت میکنن. برخی از براندازان که متاسفانه تو همون دام میافتن و به جای اینکه در واقع بخوان تشویق بکنن دولت آمریکا رو که در واقع کنار مردم ایران بیسته، به خاطر همین پرونده تروری که در خاک آمریکا رخ داده برعکس رفتار میکنن. بنابراین من نمیترسم از هیچ، نه زخم زبون، نه تهمت، نه حذف مثلا خودم از عرصه چه می‌دونم دیدارهای رهبران کشورهای سیاسی. آنچه که من میترسم اینه که براندازها اتحادشون از بین بره، زبانشون تغییر بکنه و به جای زبان براندازی بگن حالا بیایم زبان متعادل برگزینیم، شاید بتونیم مثلا آمریکا رو همراه بکنیم. آمریکا هم باید بدونه که مردم ایران دیگه برنمیگردن به عقب، خصوصا نسل جوان و زنای ایرانی. تغییرات سیاسی یک راه که نداره، مکانیزم مختلف داره، یکیش هم به قول شما شاید همین اظهارات رادیکال تر باشه برای رسوندن صداتون. ولی چقدر فکر میکنید که به خصوص جمهوری خواهان در کنگره مثل جلسه‌ای که امروز برگزار شد، دیروز هم جلسه دیگری بود، روز قبلتر از اونم جلسه دیگری که به شکلی به ایران مرتبط بود، میتونن پلی بزنن که صدای چهرهایی مثل شما رو به کاخ سفید بیارن، حتی اگر نه از روی علاقه، از روی ناچاری؟ آفرین، همه حرف اینه ما باید دولت آمریکا رو مجبور بکنیم که صدای رادیکال نه به جمهوری اسلامی رو بشنوه. میدونید من امروز توی کنگره در واقع همین جمله رو گفتم شما از کلمه رژیم چنج خوشتون نمیاد، چون بسیاری معتقدن رژیم چنج یعنی حمله نظامی. گفتم شما ممکنه بگید که خب پس شما جنگ میخواین. گفتم من از این اتهامات دیگه نمیترسم دیگه. یعنی فرزاد عزیز دیگه من چه اتهام دیگه‌ای باید بشنوم که پوستم کلفت باشه؟ دیگه هر تهمت و تخریب و هر چی که باید شنیدم. بذار حداقل اگر یه صدا دارم خیلی رادیکال اونجا بهشون بگم که شما عقب افتادید از مردم ایران و شما ریاکارید. چرا؟ چون زبانی که الان شما برگزیدید، گفتم اونجا شما میگید که آقای بایدن میگه ما با مردم ایران ایستادیم. گفتم نه خواهش میکنم آقای بایدن شما نایست، شما لطفا بشین و تصمیم درست بگیر. یه جای آدم باید زبانی رو برگزینه
که اونا وادار بشن ما رو گوش بکنن. اگر من این زبان رادیکال رو برگزینم، چه بسا بگن خیلی خوب پس ما میتونیم زبان کسی دیگه ای که معتقد راه دیپلماسی بسته شده ولی حداقل میگه Mr. President I have so much respect for you، من بر شما خیلی احترام قائلم، حداقل اونو بیارن، ولی زبانی رو برگزینه که زبان رادیکال نه به جمهوری اسلامی و نه به دیپلماسی با جمهوری اسلامی باشه. به شکل عملیشون به چه صورتی خواهد بود؟ فرض کن همین الان جک سالیوان به شما زنگ بزنه بگی رئیس جمهور میخواد در اتاق بیضوی شما رو ببینه، چه کار باید بکنی؟ 5 شهروند ما در ایران هست، این پولم پول خود جمهوری اسلامی هست، اگر پول آزاد نکنیم شهروندان ما اونجا خواهند پوسید و نگرانی های امنیتی دیگری هست. با آزاد کردن این پول میتونیم چند تا شهروند خودمون رو برگردونیم به خانه و یک حداقل های امنیتی هم تضمینش رو بگیریم از جمهوری اسلامی. دقیقاً همین چالش ها مطرح شده در نشست امروز کنگره، هم دموکرات‌ها یعنی طرفدارای بایدن بودن و همین چالش رو مطرح کردن. در واقع ما رو تلاش میکنن که عذاب وجدان بدن که پس شما خواستار آزادی شهروندان ایرانی آمریکایی نیستید. خیلی پاسخ ساده است. برادر منم گروگان بود، برادر سردار پاشایی گروگان بود، برادر شیما شهرابی گروگان بود، برادر فریبا بلوچ گروگان بود، برادران و خواهران بسیاری گروگانن. همین الان محمد مهدی کرمی رو کشتن، پدرش ماشاءالله گروگانه، اون که چون بازداشتی و زندانی محسوب نمیشه. دردناکه ولی واقعیت اونا شهروندان آمریکا نیستن. بسیار خوب، من پاسخم اینه، شما از شهروندان ایرانی باید یاد بگیرید. شهروندان ایرانی وقتی گروگان گرفته میشن سکوت نمیکنن، معامله نمیکنن با جمهوری اسلامی. شما فکر میکنید به ماها پیشنهاد معامله داده نشده؟ شما فکر میکنید به خانواده کسانی که کشته شدن در ایران، خانواده‌ای که در چندین دهه کشتنشون، بهشون نگفتن ما بهتون خونه میدیم، دیه میدیم، پول میدیم؟ شما فکر میکنید مادر پویا بختیاری بهش پیشنهاد ندادن؟ مادر ابراهیم کتابدار، پژمان قلی‌پور، مادر ندا آقا سلطان، اینا رو بهشون هیچ وقت پیشنهاد ندادن پول میدیم شما ساکت باشین یا اینکه بچه دیگرتون رو میکشیم؟ من به دولت آمریکا این رو خواهم گفت که ملت ایران تسلیم گروگانگیری نمیشه، ولی شما همون جریان تجاوز رو میگم. ببینید واضحه که در همسایگی آقای بایدن یک مردی داره تجاوز میکنه. آقای بایدن رفته 4 تا از اون بچهای سوگلیش برداشته که 2 تا پاسپورت دارن. خیلی رک میگم چون بچهای سوگلی نباید به ایران سفر بکنن. همینجا هم به ایرانیای خارج کشور میگم وقتی به ایران سفر میکنید در واقع دارید به مردم ایران ضربه میزنید. چرا؟ چون شما میرید اونجا، شما رو گروگان میگیرن و پول ملت ایران رو میگن بذارید برای آزادی شما. بنابراین دولت ها وظیفه دارن به ایرانی‌ها بگن شما سفر نکنید برای قرمه سبزی. چرا؟ چون خانواده‌های داخل کشور گروگانن، ولی تسلیم گروگانگیری نمیشه. دولت بایدن 2 تا راه داره. اولی رو گفتم، هشدار به شهروندانش که سفر نکنید که بعدش بیان بگن که شما باید خانواده ما رو آزاد بکنید. دومیش هم واضحه، در همون همسایگی مردم مأموری جمع شدن دارن اون متجاوز میبرن زندان. بایدن باید کمک بکنه ما متجاوز ببریم زندان. بایدن داره چیکار میکنه؟ داره جلوی ما وای میسته، داره با متجاوز من هی میخوام کلمه انگلیسیش نگم، مذاکرات موازی داره انجام میده. ما داریم با جهان مذاکره بکنیم، با تمام سازمان‌های حقوق بشری مذاکره میکنیم که اینا باید برن دادگاه. بنابراین وقتی شهروند سوئدی تو زندانه، شهروند هلندی تو زندانه، شهروند انگلیسی تو زندانه، فرانسوی تو زندانه، جمشید شارمت تو خط اعدامه، این کشورهای G7 کشورهای 7 با بایدن باید جمع بشن، روابط دیپلماتیکشون رو تنزل بدن تا بتونن فشار بیارن به جمهوری اسلامی که همه گروگان‌ها آزاد بشن، نه فقط اونایی که 2 تابعیتی و سوگلی هستن. مسیح علی‌نژاد، روزنامه‌نگار و فعال مدنی، ممنونم که اومدید. خیلی متشکرم از دعوتت. بلومبرگ به نقل از منابع آگاه نوشته ایران و آمریکا احتمالاً تا این دوشنبه 27 شهریور توافق تبادل زندانیان رو اجرا می‌کنند. این توافق که به ایران اجازه دسترسی به 6 میلیارد دلار پول مسدود شده در کره جنوبی رو میده، مورد انتقاد جمهوری‌خواهان کنگره قرار گرفته. با اینکه ابراهیم رئیسی گفته ایران پول دریافتی رو هر طور مایل باشه خرج می‌کنه، دولت بایدن با رد این ادعا تاکید داره که این پول فقط برای اهداف بشردوستانه قابل استفاده است و واشنگتن هر وقت که لازم باشه جلوی استفادهش رو میگیره. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. آقای سمیعی، این دیالوگی است که بارها در این روزها شنیدیم. طرف ایرانی میگه که هر جور بخوایم میتونیم خرج بکنیم، طرف آمریکایی میگه که نه اینطوری نیست، باید بر اساس ضوابطی که واشنگتن میگه خرج بکنن. اما واقعیت اینه که حتی اگر این ضوابط هم باشه، بارها در موردش حرف زدیم، به هر حال 6 میلیارد دلار رهایی برای جمهوری اسلامی به همراه میاره که بتونه پولهای دیگه‌اش رو خرج مصارفی بکنه که الزاماً بشردوستانه نیست.
با درود به شما و مردم عزیز ایران، کاملا این گونه هست. حتی ما پیشتر هم در گزارش دوست خوبمون آقای علایی دیدیم که نماینده های مجلس امریکا هم اونجوری که باید و شاید پیگیر این مسئله نیستن. همه فقط گفتمان قشنگ دارن، میگن که بله ما نگران این مسئله هستیم، ولی واقعیت امر بر اینجا هست که هنوز هیچ بانکی مشخص نشده که کدام بانک در قطر قرار این پول رو به دست بگیره. اون مواردی که این پول باید مصرف بشه هنوز برای اون بانک تعریف شده نیست. فقط اون بانک منافع خودش رو در نظر گرفته، گفته ما بابت هر تراکنش یه کارمزدی برای خودمون برمی‌داریم. پس اینجا نشانگر این هست که در حال حاضر دولت امریکا یا از یک مسئله‌ای به صورت غیر جدی داره پیروی میکنه، یا اینکه واقعا حتی نماینده‌های مجلس هم بر این باور هستند که این یک امری است انجام شده و مجبورن که به طرف دیگر نگاه بکنن. ولی بزرگترین اشکال و بزرگترین ایراد حضور دو تابعیتی ها در ایران هست که به جمهوری اسلامی این اجازه این گونه گروگانگیری ها رو میده. آقای سمیعی، نمیخوام حالا الزاما از لفظ ضعیف استفاده بکنم، لفظی که خانم علی نژاد در جلسه امروز استفاده کرد، ولی دیگه در بهترین حالت راحت ترین گزینه رو به نظر میاد که کاخ سفید در خیلی از موارد دنبال میکنه، چه در مذاکرات برای آزادی شهروندانش، چه در مورد خود پرونده خانم علی نژاد. نمیدونم مصاحبه رو دیدید یا نه، چه اینجا چه در کنگره ایشون گفتن که از کاخ سفید بهشون گفتن این پیشنهادی که FBI داده که میتونید با هویت جعلی زندگیتون رو ادامه بدید رو شاید بد نباشه که بپذیرید. خب این چه پیامی میده به اپوزیسیون و فعالان سیاسی ایرانی؟ خب ببینید، این یک پیام اشتباهی است. حالا ما این رو بپذیریم که حتی همین که به خانم علی نژاد گفتن که شما بایستی هویت دیگری به دست بگیرید، اون البته چیزی هست که به کسانی که شهود برای دادگاه‌های امریکا هستن گفته میشه که بتونن میفهمم موقعی که طرفتون مثلا پابلو اسکوبار هست دیگه، نه علی خامنه‌ای. بله، ولی مسئله عمده اینجاست که با گفتن یه همچین چیزی دارن صورت جلسه رو از بین میبرن و اینی که فقط و فقط به یک فعال مدنی، به یک فعال اجتماعی، به یک فعال سیاسی گفته بشه که شما بهتره که یک وضعیت دیگری رو بپذیرید، یعنی در حقیقت دارن میگن ما دنبال راهکار دیگری نمیخوایم بریم. این به نظر من بزرگترین اشکالی است که وجود داره، ولی این در حقیقت باید اون چیزی که هست رو به واقع اعلام کرد. یک نوع ضعف دولت امریکا در مقابله با تروریسم جهانی است. جمهوری اسلامی داره از این مسئله سوء استفاده میکنه، همونجوری که دیدیم آقای رئیسی با قلدری تمام میگه نخیر ما این پول هر جوری دلمون بخواد مصرف میکنیم. یعنی باز هم نشانگر این هست که یا امریکا خیلی داره تعامل میکنه یا جمهوری اسلامی خیلی وقیحانه داره رفتار میکنه. سپاسگزارم از شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. پیشتر با ریچارد گولدبرگ، مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها که در جلسه دیروز کنگره هم یکی از سخنرانان بود، گفتگو کردم و نظرش رو راجع به آزادسازی پولهای بلوکه شده ایران و توافق تبادل زندانیان پرسیدم. مشخصاً آزادسازی 6 میلیارد دلار در ازای 5 شهروند آمریکایی قطعاً باعث گروگانگیری‌های بیشتر نه فقط در ایران بلکه در کشورهای دیگه هم میشه. اما ما میدونیم که این در واقع صرفاً یه توافق برای آزاد کردن گروگان‌ها نیست، بلکه این بخشی از یک تفاهمنامه اتمی بزرگتره که تو اون دولت آمریکا داره به جمهوری اسلامی میلیاردها دلار بیشتر از اون 6 میلیارد دلار پول میده. در مقابل چیز کمی که دریافت میکنه اینه که در این مقطع تنها کاهش سرعت انباشت اورانیوم غنی شده با درصد بالا رو میتونه انتظار داشته باشه. در واقع فقط از رویارویی دوری میکنن تا انتخابات ریاست جمهوری آمریکا فرا برسه، به بهای مردم ایران، به بهای اوکراین، حتی به بهای به خطر افتادن امنیت ملی آمریکا در دراز مدت. برای هیچ کسی پوشیده نیست که این رژیمی که همچنان از تروریسم تو جهان حمایت میکنه، برنامه موشکیشو توسعه میده و توانایی‌های جدید تسلیحاتیشو گسترش میده. دولت بایدن میگه داره یک تفاهمنامه با ایران امضا میکنه، نه توافقنامه. مشخصاً دولت داره از اینکه این رو قرارداد یا توافق به نامه اجتناب میکنه، برای اینکه اگه اسمش رو توافق بذاره طبق قانون اونا ملزم خواهند بود که کنگره رو مطلع کنن.
تا کنگره برای رفع تحریم‌ها رأی‌گیری کنه. بنابراین انواع و اقسام توضیحات رو میسازن تا مجبور نباشن به کنگره جواب بدن. 10 میلیارد دلار از عراق آزاد میشه، میگن این فقط برای اینه که فشار از عراقی‌ها برداشته بشه. 6 میلیارد دلار از کره جنوبی آزاد میشه، میگن که قرارداد آزاد کردن گروگاناست. برای من جالبه که بدونم چه توضیحی برای 3 میلیارد دلاری که تو روزهای آینده از ژاپن آزاد میشه میخوام بدن. شاید هفته دیگه یه دیدار دو جانبه بین ژاپنی و رئیسی داشته باشیم تو نیویورک. بنابراین همه اینا تلاشیه برای اینکه از نظر سیاسی دولت بتونه از کمند کنگره بگریزه. و این به عهده کنگره خواهد بود که شفافیت لازم رو تقاضا بکنه. مثلا به طور بالقوه درخواست مدارک و شواهد و غیره بکنه. اونا باید بفهمن که ما با چه چیزی دقیقاً موافقت کردیم، تا چه مدتی، چه امتیازی داریم میدیم و از همه مهمتر چی داریم به دست میاریم. در ادامه از آقای گلدبرگ پرسیدم چرا ابراهیم رئیسی برخلاف ادعای آمریکا میگه این پول‌های آزاد شده رو برای هر مصرفی که بخواد میتونه استفاده بکنه. اینا همه یه بازیه. در نهایت اگه 6 میلیارد دلار آزاد بشه، ایران میتونه ازش برای تامین بودجه استفاده کنه. 6 میلیارد دلار برای هر اونچه که رهبر میخواد خرج میشه. در اصل این پول تبدیل پذیره. این 6 میلیارد دلار میتونه برای موارد بشردوستانه و تحریم نشده استفاده بشه. ولی رهبر جمهوری اسلامی مجبور نیست این موارد رو با دارایی‌هایی که در دسترس داره تامین کنه. پس 6 میلیارد دلار به بودجهش اضافه میشه که میتونه برای سپاه پاسداران، برای بسیج، برای موشکاش، برای برنامه هسته‌ایش و موارد این چنین هزینه کنه. بنابراین همه اینها در نهایت تلاشیه برای خوب جلوه دادن این توافق محرمانه. برخی میگن این پول ایرانه. اول از همه این که این پول مردم ایرانه، نه پول رژیم. و اگه این پول رو به جای مردم به رژیم بدین، میدونیم که رژیم اونو خرج چه چیزهایی میکنه و برای مردم هزینه نمیکنه. مبرهنه که این سیاست کار نمیکنه. دلیل وجود تحریم ها ندادن پول به رژیمه، چون میدونیم این پول رو برای چه اهدافی هزینه میکنن. هزینه حمایت از تروریسم، ساخت موشک، تحریک کردن جنگ تو خاورمیانه، فرستادن تسلیحات به روسیه تا بر ضد اوکراین استفاده بشه و برای تهدید و ارعاب مردم خودشون. بنابراین این گزاره خیال منو راحت نمیکنه که این در واقع پول ایرانه. این پول متعلق به مردم ایرانه و باید برای اونا خرج بشه. ریچارد گلدبرگ بود، مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی. آمریکا، بریتانیا، فرانسه و آلمان با انتشار بیانیه مشترک در مورد برنامه هسته ایران خواهان ارائه بدون تأخیر اطلاعات موثق فنی درباره مواد هسته‌ای یافت شده در ترقوزآباد و همینطور ورامین و تجهیزات آلوده در این دو محل شدند. این چهار کشور در این بیانیه گفتند تهران به تعهداتش در زمینه همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی پایبند نیست. اونها از ایران خواستند که با نصب مجدد دوربین‌ها و تجهیزات نظارتی موافقت کنه. در این بیانیه آمده که اگر ایران تعهداتش رو عملی نکنه و درباره مواد هسته‌ای شفاف سازی نکنه، شورای امنیت باید اقدامات بیشتری در زمینه پرونده هسته‌ای ایران انجام بده. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از فیلادلفیا با ماست. آقای بیات، این بخش پایانی این بیانیه که میگه اگر ایران همکاری نکنه شورای امنیت باید اقدامات بیشتری انجام بده، یک، چه اقداماتی میتونه شورای امنیت انجام بده و دو، با توجه به وضعیت اوکراین و مخالفت‌های جدی که مسکو با شرکای غربی داره اصلا چقدر چنین اقداماتی ممکن هست؟ من فکر کنم مسیر شورای امنیت برای غربی‌ها اصلا مسیر مناسبی نیست در لحظه کنونی. من فکرم نمی کنم تهدیدشون این باشه که بخوان ببرن به شورای امنیت، بلکه این است که اگر که بخوان از مکانیزم ماشه که در برجام تعبیه شده و هنوز برجام به یک نحوی به لحاظ حقوقی وجود داره، اگه بخوان از اون استفاده بکنن یک شرایط تبلیغاتی باید براش فراهم بشه. در یک همچین حالتیه که قدامی دیگری از طرف شورای حکام و الزام و احتمالاً فرستادنش به شورای امنیت معنی پیدا میکنه، نه به این ترتیب که از اون مسیر شورای امنیت تصمیم بگیره، زیرا میدانیم که با وتوی روسیه و چین برخورد خواهد کرد، بلکه شرایط فراهم بشه برای اینکه از طریق برجام مکانیزم ماشه رو فعال بکنن. تاکنون غربی ها قصد چنین کاری را ندارند به نظر من. الان این بیانیه مشترک اروپایی و همراه امریکا در این جهتی که فشار را به جمهوری اسلامی گسترش بده. به نظر من هر دو طرف
دوره‌ایلی کار میکنن. رژیم جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ایشو پیشرفت میده، حالا سرعت پیشرفتش رو کاهش داده، به طور مشخص سرعت غنیسازی رو کاهش داده، قطعش نکرده، سرعتش رو کم کرده. با این کارش هم تهدید هسته‌ایش رو برپا نگه می‌داره و هم این که به غربی ها میگه که میتونن باتون به طرف تنش زدایی گام برمی‌دارد. جمهوری اسلامی به نظر من در لحظه کنونی خیلی بیش از اون 6 میلیارد دلار یا 10 میلیارد دلار، خیلی بیشتر از این احتیاج به مشروعیت جهانی داره و این مشروعیت جهانی را از طریق وارد گفتگو، وارد توافق با کشورهای دموکراتیک غربی کسب میکنه. بیهوده هم نیست که میره دنبال شروع کرده از مثلا 1 سال اخیر حتی موضوع آزاد کردن گروگان ها که متاسفانه غربی ها باش همراهی میکنن، یعنی به این معنی گروگانگیری رو به نحوی قانونی میکنن. در هر حال وضعیت کنون این از طرف جمهوری اسلامی، برای غربی ها هم از یک طرف میخوان جلوگیری بکنن از این که جمهوری اسلامی به بمب اتمی دست پیدا کنه. این موضوعی به قول انگلیسی ها نوگو برای غربی ها. این امکان رو به جمهوری اسلامی هرگز نخواهند داد. منتها میخوان قبل از اینکه کار به آنجا بکشد، قبل از اینکه مجبور باشن اقدام نظامی بکنن، سعی کنن این برنامه رو ترمز کنن، به سرعت پیش نره. این یک قسمت قضیه است که قسمت اساسیش در لحظه کنه. بخش دومش هم اینه که به نظر من بخش ریاکارانشه، زیرا که فکر میکنن به جمهوری اسلامی نیاز دارن برای تأمین انرژی. با توجه به مشکلاتی که با روسیه دارن در اثر تجاوزش به اوکراین، امیدوارن یک جوری جمهوری اسلامی را، امیدواریم ایران را به عنوان یک منبع تهیه انرژی برایشون نگه داره و جلوگیری بکنن که جمهوری اسلامی به طور کامل به دامن روسیه بیفته، هرچند که به شدت این مسیر رو رفته. در حال این به نظر من این دوره‌ایلی حرکت کردن دو طرف نشانه ها اما بر این دلالت دارن که میخوان به طرف تنش زدایی بروند. برای اینکه تنش زدایی با موفقیت همراه باشد، خب هر دو طرف اینجور اقداماتی میکنن که از یک طرف به طرف تنش زدایی، از طرف دیگه افزایش فشار. ممنونم از شما. بهروز بیات، مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از فیلادلفیا. ساعتی پیش گروهی از نهادها و فعالان حقوق بشری نشستی در حاشیه مجمع عمومی سازمان ملل برای گرامیداشت از جنبش زن زندگی آزادی برگزار کردند. جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل در امور ایران، هم در این جلسه از فعالیت دوباره گشت ارشاد و خشونت علیه زنان و اقلیت‌ها در ایران ابراز نگرانی کرد. گزارشی ببینیم از همکارم مریم رحمتی. برای زن زندگی آزادی. برنامه امروز با ابتکار گروه زنان خشونت علیه زنان رو متوقف کنید برگزار شده. یکی از المنت‌های مهم برنامه امروز توجه به مبارزات زنان در ایران و رنجی در طی 44 سال گذشته کشیدن. با توجه به اینکه ابراهیم رئیسی یه سفر تبلیغاتی و پروپاگاندایی به نیویورک خواهد داشت و از قرار معلوم با بسیاری از اندیشکده‌ها، اهالی رسانه و همینطور در مجمع عمومی سازمان ملل سخنرانی خواهد کرد. اون هم در زمانی که مردم ایران همچنان عزادار جانباختگان راه آزادی هستند. بیش از 536 نفر کشته شدند. اندیشکده‌های مختلف آمریکا رو دعوت کردیم، از انجمن قلم آمریکا، خانه آزادی، همینطور فرستاده ویژه امور ایران به سازمان ملل در زمینه مسائل حقوق بشر و بسیاری از دیگر گروه‌های حقوق بشری، سیاسی و اندیشکده‌های مختلف. بگیم که در یک سال گذشته حکومت جمهوری اسلامی چه بلایی بر سر مردم ایران آورده. May Mahsa Amini's memory
and the memories of each precious soul taken in this fight for freedom in Iran before a revolution. Amen. حقیقتش اینه که از روزی که مهسا امینی کشته شد لحظه‌ای نبوده که من و همکارانم و دیگر کنشگران حقوق بشری به مردم ایران فکر نکنیم و به نیازهای اونا، به درد و رنجی که اونها واقعا تجربه کردن فکر نکنیم. ما شاهد تمام جنایت‌هایی بودیم که علیه اونا اتفاق افتادن، از تیراندازی‌های علیهشون، از چشم کور کردن ها، از دستگیری ها، از شکنجه ها، از تجاوز ها. همه اینها در خاطر ما هستش و بغض اونا بغض ماست، بغض اونا پیام ماست و ما الان به خصوص در حاشیه این جلسه سازمان ملل ما تصمیم گرفتیم که این محل به خصوص رو انتخاب بکنیم که مقابل سازمان ملل هستش تا پیامی که اونها نمیگن، پیامی که نماینده های دولت جمهوری اسلامی عنوان نخواهند کرد رو ما اینجا به گوش جهانیان برسونیم. نه برای اینکه دوست داریم انیورسری و سالگرد مسائل مختلف بگیم، برای اینکه میخوایم که این سالگرد آخرین سالگردی باشه که در این حال ما ازش یاد میکنیم و سال دیگه بتونیم در مزار مهسا امینی آزادیمون رو جشن بگیریم. در آستانه سالگرد کشته شدن مهسا امینی و شروع اعتراضات سراسری در ایران، 5 زندانی سیاسی میگن برای اعلام همبستگی با خواست عمومی مردم معترض اعتصاب غذا میکنن. مصطفی تایزاده، حسین رزاق، سعید مدنی، مهدی محمودیان و محمد نجفی در یک بیانیه نوشتند که در اعتراض به تداوم سیاست‌های سرکوبگرانه ضد ملی و ضد زن جمهوری اسلامی و همینطور برای توقف حجاب اجباری از روز 25 شهریور دست به اعتصاب غذا میزنند. نرگس محمدی، فعال حقوق بشر زندانی، هم با انتشار مطلبی در صفحه اینستاگرامش نوشته جمهوری اسلامی با کشتار و اعدام جوانان خودش رو با فلاکت، انزجار و تزلزلی هراس‌آلود مواجه کرده. به گفته خانم محمدی، جمهوری اسلامی این روزها بیش از پیش در باطلاق عدم مشروعیت فرو رفته. رقیه رضایی، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر، اینجا در استودیو با ماست. یک موجی به نظر میاد که شروع شده، هم از فشار بر زندانیان به خصوص سیاسی و هم از اقداماتی که حالا با محدودیت‌هایی که اونها دارن در داخل زندان میتونن انجام بدن، از اعتصاب غذا گرفته تا بیانیه مثل خانم محمدی. دقیقا همینطوره. وقتی که از بیرون نگاه میکنیم به شرایطی که الان در ایران حاکم هست، فشار بر خانواده های دادخواه خیلی زیاد شده. بسیاری از اونها الان یا در زندان هستن، با در واقع پرونده سازی های مواجه هستن، یا اینکه بدتر از اون حتی با فشار و تهدید مجبور شدن که ساکت باشن. در کنارش خب در زندان میبینیم، ما 2 هفته پیش اعتصاب غذای خانم بهاره هدایت رو داشتیم، الان اعتصاب غذای این 5 زندانی سیاسی مرد رو داریم و نشون میده که در واقع هر چقدر که فشار رو حکومت داره بیشتر میکنه روی جامعه مدنی ایران، روی جامعه ایران و به طور اخص خانواده های دادخواه، از اون طرف مقاومت هم بیشتر میشه. در واقع در مورد اعتصاب غذای این 5 زندانی سیاسی اگر بخوام که مشخصا صحبت بکنم، هر کدوم این افراد در واقع یه سابقه عریض و طویلی از فعالیت علیه جمهوری اسلامی دارن و هر کدوم در گذشته برای خودشون کسی بودن، ولی الان به مثابه فردی که فقط جانش در اختیارش هست و در زندان عملا کار خاصی از دستشون بر نمیاد، با برکف گرفتن این جان در واقع دارن به اعتراض میکنن، دارن به مردم میپیوندن و سعی میکنن که صدای مردمی باشن که در واقع این روزها با فشارهای حکومت خیلی نمیتونیم ازشون بشنویم. در مورد خانم نرگس محمدی هم همینطوریه. یعنی وقتی که بیانیه ایشون رو میخونیم، این تحلیل کاملا درست، تحلیلی که نشون میده چقدر ایشون با بطن جامعه ایران در ارتباط بوده، چقدر دردهای مردم رو میفهمه. وقتی که از این حرف میزنه که تشدید سرکوب نه از سر در واقع اوج قدرت که از حضیض قدرت، این واقعیت امروز حکومت ایران هست، حکومتی که
مجبوره و چاره‌ای نداره جز این که مردم رو سرکوب بکنه. اگر که نکنه در واقع به یک مویی بنده و ممکنه هر آن در واقع مجبور بشه که عرصه سیاست رو ترک بکنه. فقط ببخشید حرفتون قطع میکنم، فقط خود زندانیان هم نیستن، میدونیم فشارهای زیادی بر خانواده‌های اونها هم وارد شده. دقیقاً همینطوریه. من اتفاقا میخواستم این نکته رو بگم که ببینید مثلا اعتصاب غذای جمعی تو زندان یک موضوع خیلی ساده ای نیست، برای اینکه دستگاه سرکوب داخل زندان به طبع خیلی بزرگتر و قوی‌تر از دستگاه سرکوب بیرون از زندانه، میخاطر اینکه زندانی در یک محیط جغرافیایی بسته و در کنترل شبانه روزی قرار داره. مثال میذارم براتون، برای اعتصاب‌های غذای جمعی قاعدتاً ابزارهایی دارن مثل اینکه تلفن کل بند رو ببندن یا اینکه در واقع این افراد رو به زندان انفرادی منتقل کنن، همبندی‌هاشون رو به زندان انفرادی منتقل کنن. این خطر همیشه وجود داره و وقتی که زندانیان سیاسی تصمیم میگیرن که در واقع اعتصاب غذای جمعی بکنن، این نشون دهنده اینه که چقدر استخوان کارد به استخوان رسیده و چقدر از اینکه این شرایط استمرار پیدا کرده به تنگ اومدن و چقدر در واقع مصر هستن بر خواسته که مطرح کردن. این 5 تا زندانی سیاسی که امروز اعتصاب غذا کردن به یک نکته خیلی خیلی مهم اشاره کردن در مورد اراده مردم و اینکه اراده مردم در واقع در مقابلش هیچ کسی نمیتونه ایستادگی کنه. هر چقدر که ابزار سرکوب قوی تر باشه، هر چقدر که در واقع بکشند، بزنند و در بند بکنن، در مقابلش اراده ای هست که ایستاده تر هست، اراده ای هست که قوی تر از پیش میره و در واقع این خصلت سرکوبه که بعد از مدتی به ضد خودش بدل میشه. خصلت سرکوبه که بعد از مدتی در واقع دیگه کارگر نیست و در مقابل افرادی قرار دارن که به همون اندازه میستن. ممنونم از شما رقیه رضایی، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران وایر اینجا در استودیو. هانتر بایدن پسر رئیس جمهوری آمریکا به 3 فقره دروغگویی هنگام خرید اسلحه متهم شده. این نخستین باره که فرزند یک رئیس جمهوری مستقر با اتهامات کیفری روبرو میشه. پیشتر قرار بود در یک توافق قضایی اتهامات مربوط به اسلحه و مالیات او حل و فصل بشن، ولی این اتفاق به نتیجه نرسید. این توافق هر 3 اتهام مربوط به دروغ هانتر در فرم‌های خرید اسلحه به عنوان مصرف کننده مواد مخدره. در صورت محکومیت او با مجازات حداکثر 25 سال زندان روبرو میشه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. وضع خیلی جالبی برای آقای بایدن پسر نیست. اینطور نیست آقای معماریان امید داشت که به یک توافقی با دستگاه قضایی فدرال برسه، ولی اینطور نشد. کاملا همینطور است، ولی تصویر بزرگتر اینجا این هستش که در ایالات متحده وزارت دادگستری داره پسر رئیس جمهور کنونی رو به هر حال محاکمه میکنه، به دادگاه میبره و از طرف دیگه رئیس جمهور قبلی هم پرونده‌اش در دادگاه هست و دادستان‌ها دارن با به هر حال وکلا کار میکنن که این پرونده به دادگاه بره. از این جهت به نظر من توجه به حاکمیت قانون که بحثش میشه در کشورهای دیگه، اینکه وزارت دادگستری بتونه که همچین استقلالی داشته باشه و چنین پرونده‌هایی رو جلو ببره و رئیس جمهور نتونه که دخالتی بکنه و اصلا هر گونه دخالت کردن درش باعث بشه که براش تبعات سیاسی داشته باشه، به نظر من خودش جالب است. ولی خب قطعا برای هانتر بایدن شرط بسیار بدی هست، برای خود آقای بایدن شرط بسیار بدی هست و از این جهت میشه گفتش که اون چیزی که فکر می‌کردم ممکن استش که با یک توافق جمع‌بندی بشه الان میره به سمت دادگاه. اون چیزی که الان ما میدونیم این هستش که به هر حال وکلای هانتر بایدن مخالف هستن با موارد قانونی که دادستان اعلام کرده در خصوص مسائل اسلحه و میگن که اساسا اون مواد قانونی که بهش استناد کرده در سطوح دیگر دستگاه قضایی آمریکا با چالش مواجه شده و اساسا میگن که باید این موارد کنار گذاشته بشه. مسئله دیگه این هستش که به هر حال بحث هانتر بایدن و فشاری که به بایدن میارن و الان داره میشه پایه استیضاح آقای بایدن به عنوان رئیس جمهور، فقط مسئله اسلحه نیست یا مثلا اون خطاهایی که در پر کردن فرم‌های مالیاتی خودش داشته. اون چیزی که جمهوری خواهان به دنبالش هستن این هستش که هانتر بایدن در سالهایی که پدرش معاون رئیس جمهور بوده از موقعیت پدرش سوء استفاده کرده، عضو هیئت مدیره شرکت انرژی در اوکراین بوده، به چین رفته، اونجا یه سری کالی معاملات کرده، میلیون‌ها دلار به خودش پول آورده و در واقع میخوان از
از طریق به هر حال پرونده‌ای که الان وجود داره بخوان یه جوری هانتر رو به بایدن وصل بکنن و به هر حال موضوع استیجا جلو ببرن. مسئله اصلی برای این هستش که پرونده هانتر بایدن از سال 2018 باز شده، در زمانی که آقای ترامپ رئیس جمهور بود و کسی که دادستان پرونده هانتر بایدن الان هست یک جمهوری خواه هست و کسی هستش که آقای ترامپ ایشونو منصوب کرده و از سال 2018 تمام این موارد بررسی شده، هم حضورش در شرکت باریزما، هم مسئله چین و موارد دیگه. و همون چند ماه پیش که شما هم خیلی همش گزارش کردین، وقتی رسید به کیفرخواست فقط در مورد اسلحه و پر کردن فرم‌های مالیاتی بود و موارد دیگه ظاهراً به نظر میرسه که حداقل تا الان به جای نرسیدن که بشه علیه هانتر بایدن اعلام کیفرخواست کرد. در مجموع خب شرایط بسیار بدی هست، انتخابات داره نزدیک میشه، پدرش کاندید هست و فشار جمهوری خواهان زیادتر خواهد شد و از این جهت براش شرایط بسیار دشواری خواهد بود. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از یک ایستگاه قطار در منطقه در شرق روسیه، منطقه کاماسمولسک در شرق این کشور به پایان میبریم، جایی که محل دیدار رهبر کره شمالی از یک کارخانه است. میدونید که رهبران کره شمالی و فدراسیون روسیه در روزهای گذشته ملاقات‌هایی داشتن در مورد افزایش همکاری‌های به خصوص نظامی بین دو کشور.